سلام. سلام خوب هستین؟ وقتتون بخیر، قربان شما. دست خیلی بخیر. موفق شدیم بالاخره بحث چیدیم. بله. بسیار عالی. خب اه، من یه کوچولو شروع کنم تا دوستان بپیوندن به آره ما. آره، من یه کمی موافقم. متاسفانه خبرهای خوب ندارم. من یه چرخی زدم توی وب و نگاه کردم آمار سلامت روان مردان رو. خیلی نگران کننده است. وخیمه. اصلا حتی من طبق National Institute of Mental Health آمریکا که چک کردم، حتی تشخیص اختلالات روانی بین مردان خیلی کمه، به خاطر اینکه اصلا مراجعه نمی‌کنن. بله دقیقا. یعنی مثلا در آمریکا 6 میلیون مرد هر سال حداقل یه اختلال روانی رو، افسردگی رو مثلا تجربه میکنن، اما بیشتر از 60%شون مراجعه نمیکنن، یعنی حدود 60%. و خیلی ترسناکه و خودشون شروع میکنن به نمیدونم سوء مصرف مواد و الکل و خود درمانی میکنن و اوضاع رو بدتر میکنن. مضاف بر این که یکی از، به نظر من، حالا اینا به اندازه اینی که میخوام بگم بد نیست، بدترینش اینه که ما به طور معمول اختلالات روانی رو مثل افسردگی و اضطراب و اینا رو با غم و سکوت و اینا میشناسیم، یعنی نشانه هاشو اینا میدونیم. اما نمیدونیم که مثلا یه مردی وقتی داره تو مردها متفاوت بروز پیدا میکنه، مثلا با پرخاشگری ممکنه که نشانش افسردگی باشه یا اضطراب باشه. ولی ما این رو به خاطر اینکه انزوا نیست و غم نیست و اینا، ریسک پذیریشون ممکنه خیلی زیاد بشه یه دفعه. اینا رو جز نشانه ها نمیدونیم و واقعا همه جا تابوه. ولی من خیلی دوست دارم، که خیلی ممنونم ازتون که این لایو رو شروع کردین، برای اینکه خیلی بروز یعنی ناراحتی روانی و اینا خیلی گره خورده به مردانگی مردان و من اصلا اینو نمیتونم بپذیرم، ولی میدونم که انقدر تابوش تو جامعه قویه و گسترده است که متاسفانه سخت شکستنش و به هر حال باید از یه جای شروع بشه. متاسفانه سارا جان باید موافقت کنم. درست داری میگی و بعضی از این وخیمتره. ارزم به خدمتون، همونجوری که میدونی شاید 70% خودکشی که منجر به مرگ میشه رو آقایون دارن انجام میدن. جدای از این، ما در روابط خانوادگی داریم میبینیم، توی روابط زوجی داریم میبینیم و همه ما به نوعی باش درگیریم که بسیاری از مشکلات یا فضاهایی که وجود داره به راه حل‌های درستی منجر نمیشه و معمولا خودش آسیب‌های بیشتری ایجاد میکنه. یه خورده باید برگردیم اول به ریشه‌های تاریخیش، تربیتی، فرهنگی که در فضاهای مختلف وجود داره و البته به در واقع شکل دیگه هم تو فرهنگ و فضای ما، اما این مسئله جهانی هستش. حالا در فرهنگ ما شکل خاص خودش رو پیدا کرده. در واقع شاید بگیم مسئله قدرت برای مردها مثل مسئله زیبایی برای خانم ها بسیار مسئله مهمیه و پسران در ضمنی که دارن رشد میکنن و سالیان رشدشون رو دارن طی میکنن، شاید بگیم مستعد یه سری آسیب های میشن که این آسیب ها به صورت موندگار باقی میمونه. انتظارات فرهنگی که وجود دارد از آیون که به عنوان نانآور خانه باشند یا نیروی کار باشند و این به صورت تاریخی در گذشته وجود داشته، ولی جامعه امروز بسیار عوض شده. یعنی ما تو غار زندگی نمی کنیم که خانم ها توی خونه باشن، آقایون در پی شکار باشن. ما در فضای جامعه کشاورزی نیستیم که نیروی کار در واقع بسیار مهم بوده. حتی
در فضایی که نیروی میبینید. فیزیکی در حقیقت. بله، یه مقدار زیادی ببینید در گذشته این چیزی که حتی به عنوان مهریه و اینها در مورد خانم ها شناخته میشه، در واقع نوع مبادله مالی بوده برای نیرویی که نمیتونه نیروی کار باشه، بعد یه آیدی برای خانواده داشته باشه. شاید به این نوع نگاه های ختم بشه، نشون میده مرد نیرو کار شناخته میشه، مسئولیت هایی که هست. در ضمن این نوع تربیت خشن هم همراه بوده. نوع تربیتی که ما در واقع امروز انتظار داریم که انسان به عنوان یک موجود آسیب پذیر، که در مورد آسیب پذیری حتما صحبت کنیم، این مفهوم رو یک بار کامل واضح کنیم، به شناخته بشه. در واقع آسیب پذیری از اونها پذیرفته نمیشه. اونها رو یه موجود انگار دگرگون میشناسنشون. و شاید بتونم بگم مهمترین مسئله ای رو که ما در فضای رشدی میبینیم این است که حتی بروز احساساتش، مثل که مرد گریه نمیکنه، مرد نمیترسه، مرد اینجوری، یعنی ما این موجود بی احساسی رو انگار قرار است بزرگ کنیم که نه اشکال دربش نداره که مرد پرخاش کنه، یعنی پذیرفتیم که مرد این احساس رو نشون بده، احساس خشم پرخاشگرانه رو نشون بده، ولی نمیپذیریم که مرد مثلا احساسات رقیق و اون چیزی که ما به عنوان احساس زنانه تعریف میکنیم رو نشون بده. در واقع اینجوری نیست، این احساسات انسانی. اتفاقا اه. من امروز میخوام تکیه رو بذارم روی اینی که فکر میکنم دیگه وقتش رسیده، جز در یه سری مواردی که برمیگرده به موارد فیزیولوژیک و یا ژنتیکی که این دو جنس رو از هم جدا میکنه. ما انسانیم، در تجربه انسانیمون و تجربه احساسیمون از همدیگه خیلی دور نمیشیم. خیلی سعی میکنم که این کلمه مرد و زن رو جدا استفاده نکنم در مورد مثلا در مورد انسان ما داریم صحبت میکنیم. و من در واقع زمانی هم که در مورد فمینیسم صحبت میشد اینا جای مختلف، نه به عنوان کسی که در واقع موافقت با این فضا نداره، با این فضا که من میگفتم همین جدا کردن خودش نشون میداد انگار یه داستان دیگه وجود داره. ما نیازهای انسانی داریم، من در مورد نیازهای انسانی محقیم. فرقی نمی کند که مرد یا زن باشد. فقط ما چیزی که داریم میبینیم انگار یه بخش های زیادی در جامعه فضای آزادی زنان برای انتخاب، برای سبک زندگیشون، برای نیازهاشون به رسمیت شناخته نشده. حتی یه سقف شیشه‌ای همیشه در همه جا وجود دارد که انگار به زنان اجازه نمیدهند که از اون فضا بیشتر برن، که حتما مستلزم این است که دیده بشه، صحبت بشه، حرف زده بشه. اتفاقا توسط آقایون، توسط خانم ها فرق نمیکنه. درست مثل مسئله ای که در مورد سلامت روان آقایون داریم صحبت میکنیم، فرق نمیکنه. ما نیاز داریم این تابوها رو بشکنیم، در موردش صحبت کنیم. فکر کنم دیگه وقتش رسیده که انسان رو به عنوان انسان ببینیم، نه حالا اینقدر جداش کنیم. اما این شکل از تربیتی که بخوام برگردم به بحثمون که در مورد کودکان به خصوص پسرها داره اتفاق میفته، تنها این نیست که احساسات که یکی از مهمترین سیستم ها و مکانیزم های حیاتی ما برای پاسخدهی انکار میشه و پذیرفته نمیشه، بلکه انگار از اونها رو از قبل با یک دیستنی یا یک سرنوشتی آشنا میکنن که شما ناناوری باید بتوانی کافی باشی. و این فضای ناکافی بودن یکی از بزرگترین مسائل آقایونه که حتی نمیتونن در موردش صحبت کنن. پس آنها هم نمیگم، یعنی حتی تو گروه حمایتی خودشون، گروه مردونه هم این رو ابراز نمیکنن. بله، این خیلی کاملا. دردناکه. آره، چون اونجا هم براشون شیم یا شرم میاره به نوعی که کافی نیستم. در واقع ما اگر هیجان شرم رو خوب بشناسیم، هیجانی است که در زمانی که من نتونم برای چیزی کافی باشم یا نتونم اون تعلق خاطری رو که نیاز دارم به یک گروه جمع یا آدم های داشته باشم نداشته باشم، خب این شرم تجربه میشه. شرم احساس بسیار کشنده و دردناکیه. به همین دلیل است که آقایون اینقدر خشمشون میدن، چون معمولا پشت شرمه.
و اون شرم رو میخواهند در واقع همچنان پنهان کنن. پنهان میشه، چون اصلا خودشون هم به اون لحظه به این آگاه نیستن. اونها یاد گرفتن که انگار در واکنش به تجربه این به نوعی سعی کنن با باورهاش فاصله ایجاد کنن تا اون خواسته یا دیمند یا چیزی که ازشون خواسته میشه بیشتر مطرح نشه، بیشتر درد ایجاد نشه. اه، اه، ما یه مقداری توی اینا صحبت خواهیم کرد، اما میخوام برگردم به ریشه های تاریخی که وجود داره. یکی دیگه از چیزهایی که بین خود آقایون خیلی مسائل مهمی هستش این است که مسائل جنسی براشون اهمیت داره، به این معنایی که در اونجا نیاز دارن که بتوانن اون نقش خودشون رو در رابطه جنسی بتونن نشون بدن. باز هم در ادامه بحث خواهیم بهش پرداخت که مسائل فیزیولوژیک و اعصاب و شناخت ما از انسان به ما نشون میده که وقتی ما در وضعیتی قرار میگیریم که وضعیت جنگ و گریز تشخیص میده، یعنی وضعیت ناامن، یعنی جایی که مثلا کافی نیستیم، جایی که باید تلاش کنم برای چیزی به دست نمیارم، جایی که مشکلات اقتصادی رو سر من خراب میشه، جامعه شرایطش بد میشه، همه فضا و مردها این از خودشون میدونن که من کافی نبودم، حتی نمیتونن انتصابش بدن به جامعه یا بیرون یا اتفاقاتی که میفته. در واقع سیستم وارد سیستم سمپاتیک میشه، یک سیستم برای پاسخگویی در موقعیت های جنگ و گریزه، در حالی که مسائل جنسی دقیقا در فعالیت سیستم پاراسمپاتیک. باید اتفاق بنابراین با بیفته. یک رنجی از مشکلات عوارض جنسی مثل زود انزالی، عدم نوع، در واقع رابطه عاطفی که نیازه یا اون پلی که اون قبل از این رابطه باید تشریح بشه، مشکلات عدیده در مردها دیده می شود که حتی میترسن ازش، یعنی توی میترسن بیان کنن که مثلا من این مشکل رو دارم. خب اینا حالا که میاد اضافه میشه بر اون یه دور باطلی که مردانگی ما پس به اندازه کافی در حالی که مرد اصلا نیستیم. دقیق، یعنی بسیاری از این مسائل چون خود اون شرم ایجاد میکنه، شرم رو ایجاد میکنه. در مورد مسائل در واقع خانوادگی و مسائل ارتباطی هم چنین میشه، چون به هر حال خانواده از اونها انگار به عنوان یک آدمی که ما کمتر از سوال کردیم که مثلا پدرمون چه احساسی داره، پدرمون تو خود انگار ما او رو فقط به عنوان یک موجودی میبینیم که دهنده، یه حمایتگر، موجود دهنده میبینیم. تکیه گاه، ولی هیچ وقت به عنوان یه انسان نمیبینیمش. و من میخوام اینجا به عنوان یه پدر دستم رو بالا ببرم و بگم که ما بسیار آسیب پذیریم، بسیار بسیار آسیب پذیر. ما در خودمون میشکنیم، ما در خودمون سکوت میکنیم، ما در خودمون احساس میکنیم کافی نیستیم، گویا انگار تمام بار دنیا رو ما باید جواب میدادیم، توانستیم. و حالا فکر کنین در چنین شرایطی که ما انقدر خودمون در درون خودمون با این نوع مسائل روبرو هستیم، چون سالیان سال از ما خواسته شده که احساساتمون رو پنهان کنیم یا نشون ندیم، گویی ضعف است. و من میخوام بین ضعف و واربیلیتی حتما صحبت کنیم، چون تفاوت هایی دارد. اونها رو پنهان میکنیم و خیلی ساده است که اگه فکر کن توی خونه مادر خونه به من بگه مثلا ثبت نام دخترمون مدرسهش عقب افتاده، یک دفعه ممکنه با پرخاش اون پدر روبرو بشه که خب حالا صبر کنیم، ولی نمیگه که نمیتونم تأمینش کنم، نمیتونه بگه که خجالت زدم بابت این فضا، نمیتونه بگه که و اینو با یه شکل دیگه نشون میده. باز میخواهم به این فضا اضافه کنیم این مشکلات ارتباطی که وجود دارد، اون مرتبا خودش رو با سایر مردانی که از نظر اونا موفقن و افسان، موفقیتشون دیده میشه، یعنی ما ویترین آدم ها رو میبینیم. دقیقا با اونها سنجیده میشه و اصلا ازشون خواسته میشه که در این مسابقه شرکت کنن در این فضایی که وجود داره. و دقیقا اون چیزی که ما در واقع توی روابطمون میخوایم که
احساس امنیت، برآورده شدن نیازهامون دقیقا از بین میره، دقیقا همون آسیب میخوره. بنابراین ما با یه سابقه فرهنگی، تاریخی، تربیتی و مشکلات عدیده روبرو هستیم که در موردش صحبت نشده. و میخوام اضافه کنم که روایت وضعیت روانی مردان چیزی شبیه روایت اه، روانی و عاطفی بسیاری از زنانه. اه، مثال میزنم تا بتونیم همدلی کنیم، تا بتونیم درک بکنیم. ما روایت غالبی داریم برای اینکه مادران بعد از زایمانشون خوشحالن، بچه هاشون رو دوست دارن کیف میکنن از اومدن اون بچه. لذت اصلا میبرن از زندگی جدید. اصلا این شکلی نیست. ما بسیاری از مادرانی داریم که بعد از زایمان، و این خیلی زیاده، افسردگی های بعد از زایمان دارن، اصلا دوست ندارن اون بچه رو. نه به معنای اینکه قلبشون بر اون بچه نمیتلپه، برای این است که در وضعیت روانی که قرار دارن و هورمونی که قرار دارن آمادگی داشتن اون رو ندارن و نمیتونن بگن و نمیتونن بیان کنن، چون خجالت میکشن، چون روایت غالب میگوید مادر اون شکلی است. و و جامعه نمیپذیره. من میدونم که زنانی شروع کردن تجربه مادری رو که چقدر تجربه سختیه، چقدر و اینقدر برخوردهای ناجور داشتن که متوقف شدن و دیگه در موردش حرف نزدن. بسیاری از زنان حتی نمیخوان مادر بشن. یعنی حتی این نرم شناخته شده و انگار بخشی از وظایفشونه. میخوام بگم در مورد مردانم همین وجود دارد. ما روایت مغلوبی وجود دارد. من در بین مردان در واقع اون تجربه رو خیلی آشنا، که اینها با این روایت مغلوب آشنا نیستن، مهم. که بله، مردان بسیار احساس ناتوانی میکنن، خیلی جاها خجالت میکشن، اغلب احساسات خودشون رو نمیشناسن، اغلب فقط دارن در چارچوب هایی که براشون تعریف شده حرکت میکنن. انسان آزادی نیستن به این معنایی که مهم. بتوانن خودشون باشن یا آن چیزی رو درسته. که تجربه میکنن در موردش بتونن صحبت کنن. کلام خیلی مهمه. ببینید، مهم. ذهن و زبان ما یک مسیری است که انگار تمام تجربیات درونی ما که عمدتا در بدن رخ میده رو اه، از طریق زبان بیان میکنیم، بله، کلامی میکنیم در حقیقت، کلام گریزی خیلی نیست. مهمه. اینجاست که ما در واقع با مفهوم آسیب پذیری در واقع نیاز آشنا بشیم. و مهم. من یه خورده میخوام از شما هم تایم بگیرم در مورد آسیب پذیری صحبت کنم و بعد به من یادآوری کنیم که برگردیم به بحث اولیه‌مون که مرد مهم. هستن. مهم. ببینید، انسان ذاتاً موجود آسیب پذیری است. به چه معنایی؟ کلمه خودش بیان میکنه. vulnerability یا آسیب پذیری وضعیتی از یک موجود است که میتواند توسط محیط آسیب‌هایی بهش منتقل شود بدون اینی که حتی قصدی وجود داشته باشد. مهم. و یک نوزاد انسان بسیار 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 آسیب پذیره. اما اون چیزی که ما در اغلب داریم در مورد احساسات صحبت میکنیم، در واقع احساسات نمایانگر اون آسیب پذیری هست. بذارین این شکلی بگم. بذارین این مثال بگم، شاید این مثال کمک کنه. من یک ویدیویی رو دیدم از یک دختر بچه 3-4 ساله که از سایه خودش فرار میکرد. مهم. اون میترسید. چون جهان رو نمیشناسه هنوز. خیلی و اگه بخوام برای شماها این رو تفسیر کنم، این است که او در واقع داره با پدیده روبرو میشه که نمیشناسه، بهش چسبیده، دنبالش داره میکنه و در واقع هیچ ماهیت انسانی مثل بقیه رو نداره. این ترس به عنوان vulnerability شناخته میشه. یعنی ما آسیب پذیریم، حتی از یک سایه هم در یک سنی داریم میترسیم. خیلی فکر نکنیم، ما میخندیم به این کودک و شاید فکر کنیم مثلا چیز خنده داری، از نظر ما چیزی نیست، این که چیزی چیزی نیست. نیست. ولی در دنیا او داره وحشت تجربه میشه. در دنیای او مقروض بودن امروز سایشه. یعنی آها. در دنیای یک مرد بزرگسالی وقتی در بزرگ میشه. دنیای بزرگسالی، کی کسی که مقروض نبوده زندگیشو داشته میگذرونه، یک دفعه به یک اتفاقی
مغروض میشه، بدهکار میشه، و این تجربه براش مثل اون سایه است. ترسناک، بسیار او رو فیرفول و هراسان میکنه، احساس شیم میکنه، احساس کافی نبودن میکنه، باور داره که انگار حالا داره تمام چشم‌ها روز دارن قضاوتش میکنن، به دنبال پناهی میگرده. اون کودک واقعا به دنبال پناهی میگرده، همون جوری که اون کودک در اون لحظه نیاز داره منو به عنوان والد به جای اینکه بخوام بخندم نزدیک شم بغلش کنم و بهش، همدلی ببینه. آره فقط اول اجازه بدم تو بغل من آروم بشه که اینجا امنی امنی، بعد دست خودم رو نشون بدم، سایش رو نشون بدم، بگم این چیه، رو بهش آشنا نشون کنم با بدم واقعیت. روش هایی که وجود دارد، فضاهایی که وجود دارد. مسائل انسانیه. ما ممکنه بدهکار شیم، ورشکست شیم، طلاق بگیریم، جدا بشیم، نمیدونم کسی رو از دست بدیم، غمگین بشیم. این یعنی آسیب پذیری. یعنی ما ذاتن موجود آسیب پذیری پذیر هستیم هستی. که نیاز داریم در مورد هیجاناتمون صحبت کنیم، که نیاز داریم در مورد خودمون صحبت کنیم تا بتونیم به خودمون آگاه بشیم به فضایی که وجود داره. بنابراین ما vulnerable هستیم. اگر شما بتوانید در مورد این vulnerability به نیازاتون پاسخ بدین، یعنی اگه اون کودکی که در اون وضعیت هستش به جای خندن بهش بغلش کنیم، توضیح بهش بدیم در واقع من دارم به نیازی که پشت احساس ترسش وجود دارد و احساس امنیت و شناختن، یعنی ناشناخته ناامنی میاره، این فضا رو بتونم بهش منتقل کنم، در واقع تونستم نیازش رو بهش پاسخ بدم و سیستم ایمنی، سیستم عصبی شروع به آرام شدن میکنه. ببینید ما خیلی در مورد مسائل انسانی صحبت میکنیم، در بزرگسالی میخوام مثال بزنم. اه، هیچ کسی، ما تقریبا کسی نمیشناسیم که توی بیزهرای این ایازونا از مسائل مالی مرده باشه، یعنی زندگی رو تهدید نمیکنه به این معنا، درست؟ اما ما خیلی چیزای دیگه ذهنی داریم که اونها رو انگار تهدید میکنه، اونها مثل اون سایه وحشتناک ما رو دنبال میکنن شب روز. شاید کسانی از این استراب مرده باشن، از اون ترس مرده باشن، اما اون سکته مربوط کرده باشن. آره. دقیقا ما بر توی قطعنامه سالی که قرار آره خیلی آره، سکته خیلی از کردن، سکته کردن و بعدا زندگی جلو رفت، آدما زندگیشونو کردن، یه رفتن پایین اومد. اینا مسائل انسانیه و ما در مورد مسائل انسانی انگار نمیتونیم فرصت رو بدیم که صحبت بشه، حرف زده بشه، راه حلا بهشون معرفی بشه و بتونن از این و اونها قایم میکنن نداشتن رابطه عاطفی با همسر، نه روابطی که اغلب با بچه ها قطعه، آدم هایی که توی خودشون تنها، ما بسیاری از مردان فقط میبینیم دور هم که جمع میشن بیشتر در واقع دارن سعی میکنن دیسترک کنن خودشون رو، یعنی خودشون رو پرت کنن از اون تجربه درونی دردناک برای ساعاتی با دیگران باشن، با دوستانشون باشن و اون حلقه تعلق رو تجربه کنن. اما این یک تعلق واقعی نیست، یعنی جایی نیست که جای امن باشه، چون ما آسیب پذیریمونو مثل همه موجودات پستانداران دیگر در فضایی که امنی میتونیم نشون بدیم. خیلی هم طبیعیه، به دلیل اینکه جایی که امن نیست امکان خطر و آسیب خوردن وجود داره. بنابراین ما یک زرهی رو انگار داریم که خودمون رو پشت اون نگه میداریم و همه چیز رو بیرون نمیاریم. اما توی اتاقای درمان اولین چیزی که شاید من باش روبرو میشم این است که آقایون نمیدونن مسئلهشون چیه و اون این است که نمیتونن بگن من حالم خوب نیست. مثلا هم که اومده اونجا فکر کنید که کار غیر عادی تقریبا کرده. به خاطر اینه که اون به عنوان یک برچسب یا لیبل ضعف شناخته میشه. و از کافی خوب نبودن. دقیقا بعضش گریزانه. خانم ها به دلیل میل به ارتباط و شبکه‌ای که مغزشون به هر حال مغز زنانه و مغز مردانه فرق میکنه، این قابلیت رو خیلی بهتر نشون میدن که بتوانن روی این فضا تمرکز کنن. با توجه به این فضا آقایون این رو اصلا با اون اصلا بخوان صحبت کنن که من این مشکلات رو دارم یا ترس دارم
یا غمگینم یا چیزایی رو از دست دادم. من یکی از مسائل مهمی رو که میبینم تو مهاجرت در مورد آقایون همینه. اه، اومدن توی یک کشور دیگه، شرایط دیگه، فضا دیگه، درست مثل اینه است که اون سایه دنبالت کنه. هیچی رو نمیشناسی، هر لحظه تو این و انگار حالا همه خانواده به او تکیه کردن و او باید همه رو، همه بنابراین رو اون ساپورت اجازه کنه. آره اجازه نداره. ببینید این میگین چه اتفاقی میفته، من به شما میگم ما وقتی احساساتمون رو داریم تجربه میکنیم و نمیتونیم در مورد صحبت کنیم، نمیتونیم شناساییش کنیم، نمیتونیم بفهمیمش و بیشتر با اینکه حالم بده حالم خوبه اگه در همین حدم بدونیم بازم بد نیست که بعضی این یعنی حدم در اون بدونیم. حد شما توقع ندارید که نه من بدونم توقع حالم بده. ندارم. نه من توقع ندارم. نهایتا این است که آره خانواده گفتم بری کمکی بگیری یا خانم هم گفته بعد سالا اومدم درست ام. و بعد که میریم جلوتر بعد میبینیم کلی درد، کلی ضعف، کلی حال اون پشته. و اگه من بتونم به اون نیاز پاسخ بدم که در کودک هست، به ترسش، به احساس ارزشمندیش که نیازشه که پشت شرمه، به احساس امنیتش که پشت ترسه، یعنی پشت هر احساسی یک نیازی یه وجود داره، نیازیه. دقیقا گویی دارم بهش پیغام میدم که امنه و این فضا شروع میشه به آرام شدن. این سیستم از سیستمی که در روی جنگ و گریزه خارج میشه. سیستم عصبی ما تا ابد نمیتونه حالت این جنگ و احساس گریز بمونه. بمونه و احساس خطر کنه. اینها توی بدن اولا بسیار آسیب ایجاد میکنه، بسیار آسیب ایجاد میکنه روی سیستم قلب و عروقی، روی سیستم تنفسی، روی سیستم گوارشی، روی سیستم عضلانی، روی سیستم عصبی و این در واقع ضعفه. ام. تفاوتش دارید با آسیب پذیری میگید. بله. کسی که آسیب پذیر و آسیب پذیری خودش رو درک میکنه و نیاز خودش رو درک میکنه و بهش پاسخ میده، این قدرتشه. وقتی که من اینا رو همه رو محروم میشم در وضعیت ضعف قرار میگیرم، ضعف قرار دارن. چون نمیتوانم نیازهای واقعی خودم رو پاسخ بدم. ام. بذارید من یه به قول اینجا یه ریفریز کنم. یعنی اینکه ما وقتی که بتونیم از آسیب پذیریمون نیازهامون رو تشخیص بدیم و بدونیم که میتونیم انتخاب کنیم که چه رفتاری بکنیم، این آدم ضعف نیست. اتفاقا ضعف وقتیه که ما آسیب پذیری رو نشناسیم، در جایگاهی قرار بگیریم که جایگاه جبره، یعنی انگار ما انتخابی نداریم، چون نمیشناسیم همون مسیری رو میریم که مجبوریم. بله. در واقع من همیشه میگم ضعف پاسخ ناسازگار به مسئله است ام. و وقتی ما احساسات و عواطفمون و خودمون رو نشناسیم و نیازمون نشناسیم، قطعا پاسخهایی که میدیم ناسازگاره. اضافه بر اینو اضافه کنید که ما به عنوان انسان یک موجود یادگیرنده ایم. یک مغز به عنوان دیتابیسمون انگار هنوز تشکیل نشده، از دوران کودکی داره اطلاعات رو میگیره، روش ها رو میگیره، فضاها رو، پاسخ ها رو و بعد بخشی از چیزی میشه که ما بهش میگیم آنکانشس یا ناخودآگاه، ناخودآگاه. اون هم داره اضافه می شود به این داستان. و وقتی ما با این بخش درونی خودمون، یعنی افکار، احساسات، بدنمون آشنا نیستیم، در واقع ناخودآگاه در گذشته داره برای ما تصمیم میگیره. هر چقدر که ما داریم فکر میکنیم در واقع به نوعی داریم جاستیفیکیشن انجام میدیم، اقناع سازی انجام میدیم برای تصمیماتی که حتی ما بهش آگاه نیستیم، واکنش هایی که حتی ما بهش آگاه نیستیم. ناخود آگاست، اسمش روش ام. unconsciously. و این ماشین یادگیرنده داره بر اساس مغز و بدن، داره بر اساس تجربیات گذاشته به همون شکلی پاسخ میده. پاسخ میده. پس محیط اینجا ما داریم در عوض مورد، شدیم. ببخشید، در مورد تربیت آقایون، مردان به خصوص تا اینجا که چقدر این تربیتی که یاد گرفتن که اگر هرچی شد میتونی پرخاش کنی، چقدر اونها رو اتفاقا در موضع ضعف قرار میده و بله. این مثل یه دایره هی، مثل دور باطل هی شکست رو بهشون احساس شکست رو هی بهشون اضافه میکنه. شرم، شکست، شرم، پرخاش، شکست، ضعف و هی ادامه پیدا میکنه، دایره هی بزرگتر میشه.
و پیام‌هایی که جامعه میده خیلی مهمه. ببینید من دیدم اینو و اینو حس میکنم. ما در بروز خشممون، پرخاشمون، دعوامون توی فضاها گویی شرمی وجود ندارد، مرزی وجود ندارد، اما در یک بوسه، در یک بغل کردن، در یک دست گرفتن، نوازش. یک نوازش انگار شرمی وجود دارد. اونها انگار به خفا منتقل می شود. مهم. اونها در مهم. ببینید این فضا خیلی خشنه، خیلی به خشونت یعنی سطح خشونتی که وجود دارد خیلی بالاست. ما بهش عادت کردیم. ما به این متاسفانه. آره متاسفانه. و از انگار از آقایون این پذیرفته میشه که اون شه، اما این انگار یه جوریه، انگار نامأنوسه و فضاش در واقع پذیرفته نمیشه. اینجاست که من فکر میکنم که مسئله سلامت روان آقایون یک معضل اساسیه، در مهم. موردش صحبت نمیشه. حتی این صحبت نشدن هم به باور من یک پاسخ آسیب زننده است باز به خود آقایون. خود آقایون دامنش میزنن، مرتبا شکایت دارن از اینکه فهمیده نمیشن، درک نمیشن، اما ما تلاش واضحی در این مسیر نمیبینیم. بیشتر جنگ و جدال و بحثه تا درک، فهم و محیط امن. و این دو طرفه است در روابطشون. اه، و یک نکته دیگر هم اضافه کنم. مادر بزرگترین فرد زندگی هر کسی است از نظر تأثیر گذاری. مهم. با فرهنگی که ما داریم و ساختارهایی که ما داریم، اغلب آقایونی که من دیدم توی اتاق درمان یا فضای اطرافمون به نوعی دارن مسائل مربوط به مادر و ارتباط گذشته رو تو خودشون حمل میکنن و بعد این رو به روابط عاطفیشون با پارتنرشون منتقل میکنن. ساده ترین چیز همون مثالی که زدیم. مردی که بهش سالیان سال گفتن گریه نکن، نترس، تو باید قوی باشی، احساس اینه که نتونی از پس چیزی بر بیاد اصلا غیر قابل قبوله. ولی اشکال نداره مثلا خواهر برادرتو بزنی، کتک بزنی. میخوام یه پله بالاتر برم. میره توی زندگی روابط زناشوییش و پارتنرش یا هر چیز دیگه و اونجا بهش میگن که چرا مردا بی احساسن اینقدر، چرا توجه. ببینید یک زمانی من یه عکسی رو دیدم در افغانستان. یه خانم چادری نشسته بود با روبنده هایی که هست و یک آقای با اسلحه بالا سرش وایساد، یه آقای افغانی. و من به همسرم گفتم چقدر زحمت کشید زندانبان خودش رو بزرگ کنه و این سیک داره اتفاق میفته. مادرهای آگاه، من با نسلی که داره میاد توی کشورمون، نسل جوان، نسل زد، نسلهای حتی سن، میخواهم اپریشیت کنم، تشکر کنم بابت اینه که به این مسائل دارن اهمیت میدن، بابت اینکه بچه ها رو به یه شکل دیگه ای دارن بزرگ میکنن، مهم. با اینکه پسرهای ما میتوانن مثل دخترهای ما آزاده بزرگ بشن. من به زنهای ایرانی خیلی احترام میذارم چون آزاد. من باور دارم که این آزادگی که زنها نشون میدن و همراهی مردهایی بوده که در کنارشون وایسادن، به درسته. عنوان انسان بجنگن، درست، و برای اون چیزهایی که میخوان وایسن و حقشون رو ادا کنن. اما به هر حال این آسیبا وجود داره. ما که همش با قشر در واقع امروزی که حالا از وسط این تربیت اومده بیرون رو در رو نیستیم، با پدرهانمون، با برادرانمون، با فضاهایی که در واقع شناخته میشه و اینقدر این داستان عمیق از نظر فرهنگی و آسیبایی که متوجه درسته. میکنه زیاده که ما متوجه تاثیراتش تو زندگی روزمره اون نمیشه. یه چیزی رو من به عنوان مسئله فکاهی بگم. من فکر میکنم که یک فرصت کوچکی هم به دوستان بدیم که چند تا سوالی رو پاسخ بدیم، مهم. یه استراحت کوتاهی داشته باشیم، دوباره برگردیم که این مبحث
نصف نمونه. من زمانی که سربازی بودم، خدمت سربازی رو تو ایران چیز میکردم، میگذروندم، اون افسری که داشت آموزش میداد به ما میگفت این اسلحه ناموستونه و مثل ناموستون باید ازش مراقبت کنین. من یه شوخی کردم که البته تنبیه هم شدم بابتش، گفتم عذرخواهی میکنم، ما ناموسمون خودش رو نگه میداره. ما کار به عهده ما نیست، درست؟ و تنبیه شدم بابتش اونجا. به دو تا اشتباه کرده بودید، هم رو حرف فرمانده حرف زده بودید، هم قانون عرف رو شکسته بودید. من یه خورده کلا یاقی هم، همیشه به عنوان آدم ریبل و ریبلیوسی شناخته میشم. واقعیتش این است که من حتی این رو از پدرم شنیده بودم و همیشه هم به پدرم بابت این افتخار میکردم که وقتی که خواهران من میخواستن ازدواج کنم و صحبت مهریم شد، پدرم میگه من مهریه ای ندارم که بخوام بهشون، خودتون میدونیم با خودشون. فقط یه نکته رو میخوام بگم، هر روز یه دختر من تو اون زندگی نخواست بمونه، قدمش رو چشم خود من و میتونه درست و پدرتون خیلی مدرن فکر و میکردن حالا قدیم. نیست. آه م، برای اون ببینید، سال فکر کنید بر چه سالایی بله بوده. بله بله بله. حالا اگه اسمشو بذاریم مدرن، ولی انسانی رفتار میکردن در موردش و درسته. واقعیت هم همین. و اتفاقا حالا همسران و خواهران من اتفاقا انقدر برای اونها وجود داشتن و بودن که صدها مهریه بوده. ولی اینو میخوام بگم، مسئله مهم ما در فضاهایی که داریم در مورد صحبت میکنیم که مسئله سلامت روان آقایونه، که توی بخش بعدی من میخوام برم توی جزئیات، مهم. توضیح بدم چه آسیبایی هست، چه کارهایی میتونیم براشون بکنیم، مراقباتی که نیاز است انجام بشه. یک چیزه، اجازه بدیم آن چیزی که پنهان از آشکار شود. که شرم مسئله از بین بره، اینطوری دق- شرم از بین میره. دقیقا دقیقا اون، چون شرم خاصیتش هاید کردن یا پنهان کردنه. بزرگترین هیجان ناسازگاری که ما در آقایون تجربه میکنیم میشه این احساس شرم، شرمی هم که پنهانه. ما اصلا افسردگی داریم که پنهانه، شرمی داریم که پنهانه. حتی در بسیاری از موارد که ما میگیم آقایونی هم میشناسیم که خودشیفتن و اینو داریم صحبت میکنیم، خودشیفتگی یک اختلالی است که هیجان پشت شرمه. یعنی اینقدر احساس ناکافی بودن، خوب نبودن یا درست نبودن دردناکه که اون فرد انقدرش هم نمیتونه تحمل کنه و اینو استفراغ میکنه روی دیگران. یعنی اون احساس رو به تحقیر و بقیه شرم رو میده. به دیگران میده، رابطه از بالا به پایین میده و مثلا بگه من اشتباه کردم و مثل مرگ براش. اوکی، ببینید ما چقدر در آقایون با مسئله شرم درگیریم و ترس. ترس از اینی که حتی بخوام راجبش حرف بزنم، ترس از اینی که نتوانم کافی باشم، یعنی ترس از خود شرم که اینو تجربه کنم. این خیلی سنگین تر از ترس های محیطیه. ترس از اینی که شکست بخورم، موفق نباشم، ورشکست بشم، اون شکلی دیده نشم، اینجوری دیده بشم. و ترس هایی که معمولا خودش یک ریاکشن، یه احساس زیرینیه که عمده اون احساس زیرین شرمه و ما باید در موردش صحبت کنیم، چون این اولین گامه. یکی از چیزهایی که در واقع روانشناسی گذشته، در روانشناسی یونگی شناخته میشد، چیزی بود، یه کتابی داره اصلا یونگ به اسم روانشناسی و کیمیاگری. کیمیاگری تبدیل مس به طلاست. مهم. این در وجود انسان زمانی است که شما بتوانید آن چیزی رو که پنهان کرده اید آشکار کنید و این از یک احساس ناتوانی و ضعف و وحشت تبدیل به قدرت، توانایی و افتخار میشه. زمانی که میتونی خودت باشی، چون اون بخشی از خودته. بنابراین حالا
توی بخش دوم اگر موافق باشیم بریم سراغ اینی که اونا رو به جزئیات صحبت کنیم. مهم. میخوایم یه 5 دقیقه وقت بدیم ببینیم دوستان اگه الان اینجا آره اگه سوال سوالی دارن شما میتونید بهشون جواب بدین. نظر نمیاد که من سوالی نمیبینم. حالا یه کمی صبر میکنیم ببینیم که پس آره اگر سوالی نیست میخوایم بریم 10 دقیقه دیگه 10 دقیقه دیگه برگردیم. برمیگردیم. بله و ادامه میدیم گفتمون. باشه. مرسی. فعلا خدا. خدا.